زمین‌های خشک و خالی، راه‌های خراب، خانه‌های نیمه ساخته، محله‌های کم‌آدم و به مکتب و پزشک. احوال شهرک سیحون در 10 کیلومتری خوجند. مساحت شهرک 2,500 گکتر است و به 30 محله تقسیم شده است. به اطلاع دریافتی همگی 70 عائله در اینجا زندگی دارند. بعد از شکایت‌های پی در پی ساکنان سیحون، حکومت ولایت سوخت طرح‌های را برای به انجام رساندن آن تهیه کرده است. مسئله تامین کردن با آبینوشوخی، مسئله تشناب، مسئله تامین کردن با قوه برق، ساختمان راه‌های داخلی شهری که سیحون پورا به اتمام رسانیده. ما با لایحه‌کشای آلمان پیشنهاد کردیم چون آنها تجربه کلان دارند و آنها با فوند قطر، فوند دولتی قطر دارند. در ماه آگوست نقشه هست تشریف میارند. برای بنیاد شهرک 9 سال پیش حکومت تاجیکستان اجازه داد و چندین خانواده‌های احتیاجمند با امید زندگی شایسته از آن منطقه زمین‌های خانه‌سازی و کشاورزی گرفته بودند. اما امیدهایشان با گذشت سالها عملی نگشته است. رجب‌بای احمدزاده رئیس ولایت سوخت هفته گذشته به روزنامه‌نگاران گفت که همین سال برای ساختمان انشاءات اجتماعی پول اختصاص دادند و راه‌های دیگری تامین نیازهای مردم را پیش می‌گیرند. حاضر از بودجه ولایت اداره ساختمان رسید بنیاد مکتب اونجا رفته شده است، بنگاه طبی رفته شده است، دیگر اینفراستراکچور ما کرده شدیم. ما دیروز 3 شرکتی با نفوذی کره و چین قبول کردیم برای از آفتاب برق گرفتن 300 تا 500 میگوت. همین هم علاقه همین لایه شده است. ما زمین هم شروع کردیم برای ماندنی همین و های آفتابی ستانسیون آفتابی برای استیشن برق. ما باوری کنیم داریم که همین سالهای نزدیک همین عملی میشود. این وظیفه ما است. شهرک سیحون با گنجایش از 200 تا 300 هزار اهالی قرار بود اهالی افزاینده ولایت و مردم محتاج خانه را با منزل و زمین تامین کند، ولی به نظر می رسد که این راه آسان و نزدیک نیست. فرزان محمدی، رادیو آزادی از شهرک سیحون.